Hi everybody, how are you today? I'm Rustin and welcome to IELTS by Rustin channel. درود به همه عزیزان، امیدوارم حالتون عالی باشه. خوش اومدید به کانال IELTS by Rustin. امروز میخوایم جلسه نهم از تدریس کتاب Mindset for IELTS 2 رو با هم استارت بزنیم. سکشن Reading و Unit 3 and the topic is the news and media. Reading. In this unit you will learn how to match information in the questions with information in the text. خب میخوایم مچینگ اون سری اطلاعات داده هایی که تو سوال داریم با تکست رو یاد بگیریم. To skim a text to identify types of information. بیایم سریع یه دور روخونی کنیم تکست رو و اصلا ببینیم که چه نوع اینفوی، چه نوع دیتایی ما نیاز داریم اینجا که تشخیص بدیم چی هستن و بتونیم مچ کنیم. 3. Recognize a passive و اینکه بتونیم پسیو ها رو تشخیص بدیم. Listen. 1. Read these quotes which give different opinion about how news is consumed. خب یه سری کوت داریم اینجا که هر کدومشون یک نظر متفاوتی دارن نسبت به اخبار و میخوام ببینم که اخبار چجوری داره استفاده میشه. مثلا یه عده‌ای میان با از طریق دیوایس ها نیوز رو دنبال میکنن، یه سری همچنان روزنامه میخرن، یه سری فقط ریلای میکنن به رادیو و تلویزیون. اینجوری بعد از اینکه این کوت ها رو خوندیم ما باید بیایم چیکار کنیم؟ مچینگ سوال 2 رو انجام بدیم. تو سوال 2 میگه match statement 1 to 4 with quotes A to D. خب من کوت ها رو سریع دور میخونم و میایم مچینگ رو انجام میدیم. نمبر 1 الان نگاه کنیم، میگه continual exposure to the news is bad for us. خب این به صورت دائمی که ما بیایم در معرض این اخبار اینا قرار بگیریم که برامون بده. اگه ما بخوایم کوت ها رو نگاه بکنیم ببینیم چی رو میتونیم باش مچ بکنیم که بهترین جواب برای اینجا باشه. نگاه کنید A. Since the birth of the internet, access to local and world news has become possible 24 hours a day, 7 days a week. یعنی دائمیه دیگه. این چی؟ یعنی کانتینیوال. یعنی یکی از اون نکاتی بودش که باید شما مچینگ انجام بدید. This is having an increasingly negative impact on society and consequently we have all becomes news addict. ببینید در 3 تا جا بچه اشاره کرده که شما به راحتی میتونی تشخیص بدی و مچینگ رو انجام بدی. یکیش که همین اول بود، نوشته که possible 24 hours a day 7 days a week. یعنی چی؟ یعنی کانتینیوال. همیشه یادتون باشه کیورد ها رو گفتم اولین کاری که میکنی کیورد رو باید زیرش خط بکشی. و اینجا گفته چی؟ continual exposure to the news is bad for us. اینجا رو نگاه کن. This is having an increasingly negative impact on society and consequently we have all become news addict. خب بس news addict و اون possible 24 hour و negative impact همه نشان دهنده این هستن که اینجا باید ما A بنویسیم. 2. As a news source, there is more confidence in television than in the internet. خب باید دنبال چی بگردی بچه؟ یعنی as a news source داری more confident داری، تلویزیون رو داره با چی مقایسه میکنه؟ اینترنت. درسته؟ برو رو دی. I would only use social media sites to check entertainment news. I wouldn't trust it for any serious news. ببین I wouldn't trust it for any serious news. Any serious news یعنی چی؟ یعنی اخبار درست حسابی دیگه. Such as crime or politics. For those topics I'd only rely on television bulletins. پس اینم شد D. Now the next one. 3. Teenagers are only interested in news about actors and pop stars. خب اینجا یه تینیجر داریم. Are only یادتون باشه interested in news about چی؟ Actors and pop stars. خب این راحت سیه دیگه مشخصه. چرا؟ چون تینیجرز داری اینجا با یانگستر شروع شده. These days aren't interested in the news and spend most of the time on social media. خب مشخصه دیگه تایم بیشترشون هم تو سوشال میدیا میگذرونن. interested نیستن به نیوز و they don't buy a newspaper or watch a regular TV bulletins. The only news ببین the only news they might be interested in is entertainment news. خب این میتونه مچ بشه با پاپ استار و اکتر، چون اینا انترتینمنت هن دیگه. اخبار خیلی مهمی مثل کشتار و جنایت و دزدی اینا نیستش. خب
مثل همیشه سخت داریم آخری است و فور دیگه مشخصه دیگه، هرچی که مون میشه فور بی. ولی خب بازم ما میریم این انالایزش میکنیم. میگه the older generation، این اولین کیورد، don't know how to read news using the internet. بیا اینجا adults وقتی نوشته اونم چی؟ age 60 plus یعنی چی؟ بس older generation. در ادامه a daily news میگه buy a daily news as a matter of habit. Generally در کل میگه نیا کن they don't know how to access news online. کاملا با هر دو تا سه تا کیوردهای ما مچ شد. پس با خیال راحت میتونید جواب رو بی بزنید. تیپ 2 هم داره میگه بچه‌ها توی امتحانم همچین مچینگی نیاز هست که انجام بدید و بلد باشید، با این تفاوت که خب اینجوری متن کوتاه نیست دیگه. شما بین 750 تا کلمه تا 950 کلمه در ریدینگ آیلتس دارید و مسلما اینجوری نیستش که بیاد یه تاپیک مثلا اینجوری کوت 4 خطی بهتون بده. بریم برای نکست پیج. 3 هم که چیز خاصی نیست. Matching information. 4. Skim this text to understand the general meaning of each paragraph. خب بچه این تکست رو خودتون سریع اسکیم کنید که برای اینکه کل ایده جنرال این تکست رو به دست بیارید، متوجه بشید تا بریم سراغ سوالش. ببینید سوال 5 این سکشن 5 میگه which paragraph A to D contains this information. خب اینجا اونجایی که ما قرار اینفورمیشنی که در سوال هست رو با اینفورمیشنی که در تکست داریم پیدا کنیم و مطابقت بدیم. 4 تا سوال داریم اینجا. حالا 4 تا اینفورمیشن داریم. میگه you may write any letter more than once. امکان داره هر کدوم از این لترها رو B, C, D, A رو دو بار بنویسیم به عنوان جواب. 1. Other ways news is accessed online. دوباره همون کاری که همیشه انجام میدادیم. میایم آندرلاین میکنیم کیورد ها رو. Other ways، خب این راه های دیگه و چی؟ News is accessed online. اگه تو اون پاراگراف ها دیده باشید اون دوی که تیز خوندید به عنوان اسکیم رید، میبینیم B بهترین گزینه است. چرا؟ نگاه کن. By comparison, the number of people using tablets to access the news is decreasing in most countries. More sophisticated smartphones are reducing the needs for other portable devices. The need for accessing the news on laptops and desktop has also changed. ببین همش راه‌های اکسس نیوز رو داره میگه. اینجا در مورد تبلت صحبت کرد یه راه، اینجا در مورد sophisticated اسمارت ها صحبت کرد. The need for access to news on laptops and desktops has changed. ببینید over half 57% to be exact still consider these devices the most important ways to access the news, but this is a decrease of 8% from last year. پس other ways news is accessed online رو اینجا داره توضیح میده، روش های دیگه برای دسترسی به نیوز. توی سوال 2 سنتنس 2 میگه over half of a smartphone. ببین over half of a smartphone users access news via چی؟ their phones. خب via their phones اینجا half of a smartphone via their phone، اینا رو باید، این نکات رو باید پیدا کنید داخل این تکست و این رو تو A میتونید پیدا کنید. A recent report issued by the International News Agency Reuters reveals that smartphones are quickly becoming the most popular way to access the news. خب از همینجا مشخصه که یه خبرایی هست اینجا باید باشه. چرا؟ گفته اینجا are quickly becoming most popular way to access the news. Over the last year, this increase has been particularly noted in countries such as UK, فلان اینا. اینجا usage has increased from 37% to 46%. Furthermore, 66% of smartphone users. بس چی شد؟ اینجا رو نگاه کن. over half of smart. خب بیشتر از 50% دیگه. اینجا هم داره چی میگه؟ خودش داره میگه furthermore 66% of. خب 66% بیشتر از 50%. پس اینجا میشه A. اینجوریه که باید شما بچه ها دیتا ها رو، اینفورمیشن ها رو، کیورد ها رو با هم مطابقت بدید تا به جواب درست برسید. 3. The most popular way to access the news digitally چیه؟
is by using several method. خب میخوای دیجیتالی به صورت دیجیتال مجازی به نیوز اکسس داشته باشی using several method چی؟ خب several method اینجا الان باید زیرش خط کشیده بشه. several method the most popular way مهمه to access چی؟ news digitally. اینا همه اون کیورد های ما هستش که مهم بود. خب از اگه پاراگراف دی رو نگاه کنید، از اون اول اومده داره در مورد اسمارت فون توضیح میده که چجوری اکسس میکنن و چه میزانی هستش اون درصدش برای اکسسینگ نیوز آنلاین. و آخر این پاراگراف اگه نگاه کنید ببینید نوشته the overall از اینجا the overall trend however is not to use just one digital device to access the news but rather a combination of two or three. خب اینجا هم نوشته دیگه the most popular way to access the news digitally is by using several methods. اینجا هم داره میگه combination of two or three که همون مترادف با several method. و توی سکشن 4 نوشته the younger generation. خب ببین younger generation این اولین کیوردتونه are more likely to use their smartphone to access the news. و اگه دقت کنید اینجاست که کاملا جواب سوال مشخصه. This is particularly true of those age under 35. خب زیر 35 سال میشه younger generation دیگه. With the figure rising to 41%. یعنی چی؟ یعنی اون فیگر رو به افزایشه، به 41% داره میرسه و قبلش هم گفته بود 25%، 20%، دو تا فیگر دیگه هم داده بود بالا. و دو تا سوال آخر هر دوتاشون جوابشون توی پاراگراف دی بود. این سکشن هم تموم شد. میریم برای صفحه بعد. 6. Look at your answer to the question exercise 5 and decide if these statements are true or false. The answer do not follow the same order as the text. خب trueه. یعنی اینجا ما follow order نداریم، امکان داره در هم باشه جوابا. 2. The answer may not be the main idea of the paragraph. بازم تو قرار نیستش که ما موقع مچینگ اینفورمیشن جوابی که داریم برای اون سوال حتما اون جوابه جزء مین آیدیای پاراگراف باشه. اصلا همچین چیزی درست نیست. 3. Some paragraphs contain more than one answer. خب اینم تو بود دیگه. همونجور که دیدید سوال 3 و 4 هر دوتا جوابشون توی پاراگراف دی بود. پس اگه سر امتحان هم اینجوری شد فکر نکنید که اشتباه دارید میزنید. همچین چیزی پاسیبله. 4. Not all paragraphs contain an answer. این هم تو رو میتونه باشه. امکان داره شما 7 تا پاراگراف داشته باشی اما 4 تاش جواب ها رو تو خودشون داشته باشه و 3 تاش مثل دیسترکتر عمل کنه، وقتتون رو بخواد بگیره یا ردگم کنی باشه. 5. The questions will often use synonym rather than wording from the text. خب اینم که همیشه گفتیم سعی میکنن از سنونیم استفاده کنن و به همین دلیلی که ما میایم کیورد ها رو زیرش خط میکشیم که بتونیم کلمات مشابه و هم خانواده رو پیدا کنیم داخل خود تکست. 7. Look again at the text in exercise 4 and your answers to exercise 5. Then complete the gap in these tables. بچه ها نگاه کنید این همون داستان سنونیم هست دیگه. کلماتی که توی تکست ما داشتیم و کلماتی که تو کوشن داشتیم، یعنی همون کیورد ها رو قرار مچ بکنیم. خب ببینید سوال اولی رو، اون جای خالی رو اولی رو داره the overall trend. چیزی که تو کوشن میتونید پیدا بکنید هست the most popular way. خب اینا دوتا با هم معنی هن دیگه. the most popular way. اوکی. خب اینا دوتا با هم معنی، یعنی نشانه ایه که به ما کمک میکنه ما بتونیم پیدا بکنیم جواب رو. 2. اونور داریم over half. خب این همونی بودش که اونجا هم گفته بودم 66%. خب 66% یعنی چی؟ یعنی بیشتر از 50% دیگه. half یعنی نصف دیگه. 3. A combination of two or more. این هم اون سوال سومیه بود. Several method. Okay. Several method. اینم از 3. حالا words in text با سنونیماش.
اینجا داریم چی؟ a quarter of. a quarter of میشه چی؟ 1/4 یا همون 25%. چون باید این چیزها رو بلد باشید، وردها رو بلد باشید دیگه. بعضی اوقات اینجوری استفاده میکنن، بعضی اوقات هم مستقیم عدد میگن. 5. اینجا هست questionnaire. توی اینجا در سنونیمش باید چی بنویسید؟ survey. اینا همشون سنونیمن. 6. often or often both are true here. on a weekly basis. اغلب اینجا اومده گفته on a weekly basis. این هم شد از جواب 6. خب حالا میرسیم به identifying different types of information. bullet point رو نگاه کنید، میخونم براتون. The matching information tasks can take time. خب مسلماً یه خورده وقت گیرتره بچه ها این تایپ سوال. To save time one approach is to label the paragraphs before starting to answer the questions. Here are some of the types of information you may be asked to find. خب میگه که برای اینکه بیایم تایم رو سیو کنیم و تایمینگمون اوکی باشه، خوبه که پاراگراف ها رو لیبل بندی کنیم قبل از اینکه بریم سراغ جواب ها. و اینجا الان داره به ما یه سری همین تیپ ها رو یاد میده. گوش کنیم. A fact, a reason, a summary, a cause, an effect و تا آخر. میگه امکان داره توی تایپ سوالای مچینگ همچین اینفوهایی رو به ما بدن برای انجام مچ. واقعیتی باشه، خلاصه‌ای باشه، دلیلی باشه، cause and effectی باشه، conclusionی باشه. By identifying the purpose of each paragraph, it can be easier to link the question to the relevant part of the text. کاملا داره درست میگه بچه ها. ببینید میگه که وقتی ما میایم اون هدف خود یک پاراگراف رو تشخیص میدیم به صورت کلی، خیلی برامون راحت تره که بیایم یک سنتنس رو مچ بکنیم با یک پاراگراف. مثلا اگر یک پاراگراف رو اسکم رید کردیم و دیدیم که آقا این پاراگراف بیشتر داره در مورد فکت صحبت میکنه، فیگر صحبت میکنه، آمار میده، خب میتونیم اونجا مثلا یه لیبلی بزنیم بغلش رو بنویسیم مثلا فکت یا فیگر یا حالا هرچی، استاتس. بعد که سنتنس سوال رو میخونیم میبینیم آقا توی این سنتنس سوال خیلی از فیگر داره سوال میپرسه، خیلی از آمار ارقام داره سوال میپرسه. کاندید اول جواب ما همون پاراگرافی هستش که ما لیبل فیگر گذاشتیم روش. یعنی روش حرفه‌ای از آن حل این سوالات همینه. خب خیلی از استادا نمیگن یا نمیدونن، ولی من دارم بهتون الان میگم. این کار امکان داره اول براتون سخت باشه، چون باید به یه سطحی برسید واقعا این فرم انجام دادن این تسک ها تو ذهنتون کاملا آدینه بشه، به این راحتی نیستش. ولی بعد از اینکه دیگه براتون جا افتاد خیلی سریع شما میای اون جنرال آیدیای یک پاراگراف رو متوجه میشی، یه لیبل ری سریع مینویسی بغلش، دیگه میدونی کدوم پاراگراف در مورد آمار، کدوم در مورد فکت بوده، کدوم کاز اند افکت بوده، همینجوری میری تا آخر. حالا نگاه کن. The overall trend, however, is not to use just one digital device to access the news, but rather a combination of 2 or 3. این تو تکسمون بود. The most popular way to access the news digitally is by using several methods. این question ما بود، درست؟ میگه both the text and question are summarizing factual statements. میبینید داره میگه این رابطه پاراگراف رو دیگه داره در نظر میگیره. شما باید یکم دیدتو الان گنده تر کنی دیگه، از سنونیم بیا بیرون، از سنونیم word by word بیا بیرون. داره میگه که هم خود سوال و هم خود تکست داره در مورد یک چیز واقعی factual statement صحبت میکنه. پس این باعث میشه که اولین شک ما برای جواب همچین پاراگرافی باشه، چون میگیم این پاراگرافه mainly فوکسش روی factual statement. خب سوال ما هم که همین factual statement. پس اینا دوتا رو اول با هم مچ کنم ببینم اگر توش نیست جواب برم سراغ پاراگراف دیگه. حالا بریم تو این exercise 8 ببینیم چی میگه. Read extracts 1 to 6 taken from various news reports. Then match the extracts with a label from the box. ببینید
تو این اکسرسایز بچه ها اومده 6 تا اکسترکت رو از نیوزهای مختلف، ریپورت های مختلف برداشته و دسته‌بندی لیبلینگ رو هم به ما داده. account, cause and effect, descriptions, opinion, reaction and summary. میخواد ما الان لیبلینگ رو تمرین کنیم که بگیم آقا مثلا این 3 report 3 در مورد opinionه، report 4 در مورد reactionه. خب اینو الان وان بای وان میریم جلو و سعی میکنیم که لیبلینگش رو انجام بدیم. خودش تمرینیه برای همون درس اصلی، امتحان اصلی که شما میخواید انجامش بدید. 1. Tennis fans were left shocked today when the favorite to win the championship was defeated in the third round by an unknown player. اوکی. خب این الان خبر مشخصه. خبر چیه؟ در درجه اول بخوایم حساب بکنیم که ببینیم چی انالایزش بکنیم، خبر ورزشیه، خیلی واضح معلومه. و گفته که فن اومده یعنی چی شده؟ شاکت شده. خب این یه ریاکشنه دیگه، طرف متعجب میشه، این ریاکشنه. مشخصه که نمبر 1 ما اینجا ریاکشنه. 2. According to recent reports, the government feels it is no longer necessary to pay for school meals. Head teachers feel that this would be a disaster. However, especially given تا آخر. ببین مشخص شده همون اول کار در مورد این که گاورمنت ها چه تصمیمی گرفتن در مورد میل های این وعده غذایی اسکول و فلان تا آخر. خب الان این چی به نظرتون؟ میگه the government feels it is no longer necessary. خب یک نظریه دیگه، احساس کردن، یعنی به نظرشون اومده که بهتره ما استاپ بکنیم وعده های غذایی رو که داریم ساپورت میکنیم، حالا سوبسیدی میدیم یا هرچی. پس این اپینینه، نظر گاورمنت هاست. 3. People must be responsible for their own health. Otherwise, the National Health Service will no longer be able to cope. خب This was the warning given today by the head of the organization. حالا میایم اینو از یه نگاهی دوباره بخونیم. People must be responsible for their own health. Otherwise، ببین این الان یه دلیله و یه افکت دیگه، کازن افکته. میگه اگر مردم حواسشون به هلس خودشون نباشه، otherwise در این صورت چی؟ National Health Service دیگه will no longer be able to cope. میاد همکاری نمیکنه. Last year's was a very good year for the nation's economy. Okay. overall که گفت اصلا مشخصه دیگه، برو سر سامری، اصلا نخون دیگه. اینجا دیگه معلومه داره جنبندی سال میکنه، میشه سامری دیگه. 5. The Queen landed to a red carpet welcome on Tuesday as she opened her visit to the USA, greeted by hundreds of guests together with the president and his family. چند تا آپشن مونده؟ description، account. خب این دیسکریپشن دیگه، داره ریز قضیه رو توضیح میده. اومدن به استقبالش و خانواده پرزیدنت اومده. خب این داره توضیحات ریز میده اینجا. And the last one, a 60-year-old man was arrested today after he was caught stealing from his local shop. خب این هم که میشه account و آخرین گزینه 6. Section 9. Skim this text for the main ideas, then label each paragraph with one or more of the description from the box. خب عزیزان این رو مثل همین تکلیفی که قبلی انجام دادیم، سکشن 8 که انجام دادیم، عین همونه. یه تکستی دارید اسکیم کنید و کازن افکت یا فکچوال اپینیون اینا هستش رو تشخیص بدید، فقط رو جلوی هدینگا بنویسید A, B, C, D. به عنوان مثال A رو خودش نوشته option factual. اوکی. خب B reason factual هستش، میتونید اینجا بنویسید reason factual. C cause and effect. C it's cause and effect. C cause and effect. D problems factual هستش، اینجا می نویسید problems
factual. اوکی. و E opinion and the last one is summary. همونجوری که گفتم تو اون مثال قبلی نکنید، بازم overall که داره مشخص میکنه که summary هستش. grammar focus the passive. خب این grammar focus در مورد افعال tense passive. look at extract 1 to 4 from the text, match a tense from the box with each extract. social media is used for breaking news. خب این present simple passive خودش نوشته. 2. It was also revealed. این past simple passive هستش، یعنی میشه این. شماره 2 میشه past simple passive. دقت کنید دیگه به استراکچرش was و اینجا هم past participle verb past participle میشه past simple passive. 3. social networks are being used selectively. خب این چیه؟ این present continuous passive هستش. present continuous passive یعنی این. and 4. there has been growing concern by researchers. has been growing. اینم present perfect passive هستش. present perfect passive. اینم که خودش نمبر 1 بود. خب اینی آخریه present simple passive. خب عزیزان اگر احساس میکنید که تو این سکشن گرامر نیاز هستش که یه ریویوی بکنید، تو اون ویدیو منابع آزمون آیلتس که اگر ندید لینکشو براتون بالا میذارم، کاردشو برید اون کتابای گرامری که یعنی برای تقویت گرامری که معرفی کردم، حالا هر کدومشون رو تونستید تهیه کنید یا یه سری بهش بزنید. سکشن پسیو ها رو بخونید که خیلی مهمه، حتما نیازتون میشه توی رایتینگ موقعی که میخواید دیسکرایبینگ پروسس بکنید. حالا next page 11. Why has the writer chosen to use the passive rather than the active in the extracts؟ خب باید ما درک کنیم، بدونیم که کجا نیازه که از پسیو استفاده کنیم به عنوان اون تنسی که نیازه. ببینید بچه ها، پسیو ها معمولا تو فرمال رایتینگ استفاده میشن و همچنین اون جاهایی که خود کننده کار، خود ایجنت، خود فاعل، سابجکت واسه ما زیاد مهم نباشه یا مشخص نباشه. خب اینم دلیلش یادتون باشه. پس جاهایی که ایجنت ما یا سابجکت ما یا important نیست یا که it's not clarified, it's not known، مشخص نیست، یا هم که گفتم دیگه تو فرمال رایتینگ ها بیشتر از پسیو استفاده میشه. 12. complete headlines 1 to 4 with the verb in brackets in one of these passive forms. خب یه سری ورب داریم که توی براکت، تو پرانتزیزه و باید با اون نوع پسیوی که بالا به ما داده مچش کنیم. به عنوان مثال اولی خوشحال کرده. holidays are ruined by air strike. are ruined. خب فعل ما ruined بوده، این هم شده are ruined. سوال دوم، سنتنس دوم. The launch of London's night tube. یه جای خالی دارید، فعلتون هم delay until further notice. خب اینجا شما باید بگید چی؟ has been delayed or is delayed. یعنی هم از present perfectش استفاده کنید، هم از present simple has been delayed or is delayed. 3. The victims of the air disaster. یه نیم داری اینجا، میشه were named. درسته؟ پسیو دیگه اون که نمیدونیم اسمش چیه، چی بوده، باید از چی استفاده کنیم؟ حالت پسیوش استفاده کنیم. earlier this morning. A new medicine to help fight cancer. develop داری is being developed. داره درست میشه، داره روش کار میشه، توسعه داده میشه یک دارویی برای چی؟ مقابله با کنسر. اوکی؟ بس اینم شد is being developed. 13. read these news headlines written in the active then change them to passive. اینم خیلی خوب براتون میتونید به عنوان تمرین از این تایپ سوالات استفاده کنید. People blame all the wet weather on climate change. Climate change is blamed for all the wet weather. میبینید بچه نکن این پیپله که فایل بوده اینجا الان حذف میشه. چرا؟ چون ما داریم
به صورت پسیو درش میاد، یعنی پس این پیپل حذف شد climate change is blamed. Climate change is blamed for all the weather. درسته؟ 2. Police found the Hollywood actor unconscious in his Manhattan apartment. اینجا میشه the Hollywood actor، یعنی این مفعوله the Hollywood actor میاد جای فایل میشینه و این فایل ما حذف میشه was، باید پسیو باشه دیگه، was found و ادامه جمله. اینجا هم همون ادامه جمله رو تا آخر. Researchers have recovered treasure from a sunken Spanish ship. Treasure, okay, has been recovered. Treasure has been recovered. Okay, treasure has been recovered from sunken ship. اینم تا آخر. بازم اینجا ریسرچر که سابجکت ایجنت ما بوده حذف میشه تو جمله پسیو. Today the public are celebrating a royal wedding. A royal wedding is being celebrated. Is being. نگاه کنید بچه ها، یه نکته دیگه یه هست در مورد celebrated. Okay, celebrated اینم today. خب یه نکته دیگه هم هست در مورد این the public، اینجا سابجکت به دست شده. در مورد پسیو اینه که ببینید یا سابجکت مشخص نیست یا مهم نیست و اینکه اون عملی که داره انجام میشه مهمتر از خود سابجکته. و سکشن آخری 14. Answer this question using what you have learned in this lesson. خب این سوالات رو بخونیم و جواب بدیم با توجه به چیزایی که من بهتون درس دادم تو این جلسه. سعی کنید خودتون جواب بدید، ترای کنید، بعد گوش کنید که من چی میگم. خب what should you read carefully before starting a matching information tasks. خب مشخصه دیگه، question instruction دیگه. با ببینیم question اصلا چی میگه و چی ازمون میخواد و ما کیورد ها رو زیرش خط بکشیم که بتونیم مچینگ بهتری داشته باشیم با خود پاراگراف و دیتایی که تو پاراگرافه. 2. Are you looking for matching word or synonym. مشخصاً synonym. گفتیم که کلمات 100% مشابه خیلی کم پیش میاد که مثلا شما ببینید و معمولاً سینونیم اون کیورد ها رو میبینید در خود تکست. Do the answer follow the same order. اینو یعنی جلوتر هم خونده بودیم توی همین جلسه و نوع جوابش. Can the same letter be used. این هم یکی از اون سوالایی بود که کار کردید، بهتون گفتم yes. Do all paragraph need to be used. No. این همون جایی بودش که گفتش که همه پاراگراف ها حتما یا الزاما جواب توشون نیست. خیلی ها گفتم امکان داره دیسترکتر باشن یا اصلا هستن که وقتتون رو تلف کنن، حواستون باشه بهشون. اگزام اسکیلز هم که بچه هومورک خودتونه. به پایان جلسه 9 از تدریس کتاب مایندست فور IELTS 2 رسیدیم. امیدوارم که از این جلسه هم خوشتون اومده باشه. اگر که تا الان کانال رو سابسکرایب نکردید خیلی ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید. لایک، شیر و کامنت هم یادتون نره. تا جلسه آینده، خدا نگهدار. See you guys. Bye.